سلطان قلبم. به به جوانمرد، کجایی نیستی؟ کم پیدایی؟ والا نپرس عمر، سرم یکم شلوغ بوده. اگه بدونی چیا کشیدم. خیره، چی شده؟ کنجکاو شدم بدونم چی شده. من تعریف میکنم، خیر و شرشو دیگه تو بگو. چند روز پیش تو جنگل بودم، دیدم یه سری راهزن به یه دختر حمله کردن. نه بابا، بعدش چی شد؟ چی میخواد بشه؟ همشونو زدم و دختره رو نجات دادم. بعد دختره قش کرد، منم برداشتم بردمش خونه. ولی این دختره تا میتونست از دماغم در آورد. به خدا اگه خانواده‌شو پیدا کنم از دستش خلاص میشم. عجب، کار خدا رو ببین. حالا دختر خوشگل بود یا نه؟ خب خوشگلیش که خوشگله، ولی خیلی لجبازه، میدونی؟ طرف خوبی داره ولی انگار داره تلاش میکنه که بد باشه. از رنگ و رود معلومه تو رو از دست دادیم داداش. چرا از دست دادی؟ یعنی چی؟ معلومه تو عاشق این دختره شدی داداشی. عاشق شدی رفت به کارش. نه بابا دیگه چی؟ خدا قسمت نکنه دختر پادشاه هم باشه دوست داشتنی نیست. عجب. گوشاتونو خوب واکنید آقایون. پادشاه داره سلاح جدید رو امتحان میکنه. از بلاد کفر هم مهندس آورده. آها، پس که اینطور نوبت به ما هم میرسه. معلومه که میرسه. سلاح جدید یعنی لشکر جدید. لشکر جدید هم یعنی سرباز جدید. فوراً باید یه کاری کنیم، وگرنه پشت سرمون هم گریه هم نمیکنن. نکنین آقایون، مگه وضعیتمون رو تو جنگ نمیبینین؟ بالاخره این سلاح ها رو به خاطر ما آوردن. کجا شیرت داره؟ جوانمرد بشین، با اینا نمیشه سر کله زد. اینقدر ساده‌لو نباش جوانمرد. سلاح جدید یعنی سرباز جدید. جوانمرد، تو طرف کی هستی؟ من طرف پیروزیه. البته اینو ترسوها نمیفهمن. اونایی میفهمن که به جای فرار تو میدون جنگ و به قیمت جونشون میجنگن. ما به این سلاح‌ها نیاز داریم. با علوفه خریدن ینیچری درست نمیشه آقایون. تو هنوز بچه‌ای جوانمرد. ضرر این به ما میرسه، تو نمیفهمی. تو چیزایی که عقلت نمیرسه دخالت نکن. آموزش با سلاح جدیدم نمیخوایم. تاتیانا لطفاً این رفتار مناسب اینجا نیست. کار عجیبی نمی کنم آنا. مهارت خوبی داری مهندس. سلاحو پسندیدم، همینو انتخاب میکنیم، ولی باید یه تغییراتی بدیم. بفرمایید سرورم. سلاح وقتی شلیک میشه زیادی تکون میخوره. به نظرم اگه کم وزنش زیاد بشه این مشکل حل حق با میشه. شما سرورم، روش کار میکنم فوراً. عالیه. فردا هم زمین رو تفکیک میکنیم و در مورد بقیه موارد مذاکره میکنیم. بر روی چشم سرورم. سرورم. ظاهر این چه وضعیه؟ مشکلی پیش اومده؟ سرورم، پیکا خبر آوردن. سلطان صالحه. چه بلایی سر صالحه اومده؟ تفره نرو بگو. کالسکه سلطان صالحه رو پیدا کردن. کالسکه و محافظا کشته شدن. صالحه چی شده؟ خبری ندارم سرورم. سلطان صالحه گم شده. شک داریم که دزدیده شده باشه. بسته دیگه، زندونی شدن تو قصر از آزادی اینجا بهتره. لباسم کجاست؟ موسا، بیا اینجا. هرچی آدم داری بردار. باید همه این اطرافو خوب بگردین. به کت خدا هم خبر بدین. اگه اطلاعی داشتن سریع خبردارمون کنن. اطاعت سرورم. سرورم، ما هم یه نگاهی به جنگل میندازیم، شاید پیداش کردیم. خدایا
تو بهم صبر بده. سلطانم یکم آروم باشید لطفا. خبر دیگه ای نیست؟ کی دزدیده؟ چرا دزدیده دخترمو؟ خبر جدیدی نیست. خدایا اگه کاریش کرده باشن، اگه بلایی سر دخترم آورده باشن چی؟ سلطانم بعد به دلتون راه ندید، امیدتون از دست ندید. من مطمئنم، ایمان دارم که صالحه پیدا میشه. تو آخرین کسی هستی که میتونه این حرف رو بزنه. صالحه به خاطر تو گم شده. با چه روی دلداری میدی؟ من سعی کردم پادشاهو قانع کنم که این کارو نکنن، ولی نتونستم مانع بشم. اگه بلایی سر صالحه بیاد باعثش تویی. سلطانم الان وقت دعا کردنه. یالا همه برن کنار. آشوب جان یکم نفس بکشه. نامیک سرورم. این شنل صالحه نیست. پس داریم راه درست میریم. راست میگی، به جستجو ادامه میدیم. پیداش میکنیم. شنیدی پیک چی میگفت؟ دنبال یکی به اسم فتاح میگردن. آره شنیدم. از وقتی شنیدم دارم خودم رو میخورم. اگه اون آدمی که اونجاست همون فتاح دزد باشه چی؟ مقصر منم. باید به حرف تو گوش میکردم، میرفتی پیش کدخدا. الان بریم. خب چیکار کنیم؟ نمیدونستیم. بهش میگیم فکر کردیم غریبه است. آره میگیم نمیدونستیم. دیگه نمیتونم اینجا بمونم. اینم که نمیخواد بیاد. پس بهتر خودم برم. بالاخره راه قصر رو پیدا میکنم. یکم هم اون طرف رو نگاه کنیم. سرورم اون رو نگاه کردیم، این کار فایده ای نداره. بیایم برگردیم قصر. خبری بشه حتما به قصر میرسه. زندگی همینه، چی کار میشه کرد؟ برای اینکه یه عده زنده بمونن یه عده باید بمیرن. جوان مرد پسرم بیا اینجا. بفرما کدخدا. اون دختره گم شده که مهمون تو بود یادته؟ خب کاری کرده؟ نه پسرم، همون دختره. اون دختره الان حتما خونه رو زیر و رو کرده. یه لحظه وایسا پسر، اون ممکنه دختر پادشاه باشه. چطور ممکنه؟ دختر پادشاه؟ آره دختر پادشاه گم شده. همه جا سربازا دارن دنبالش میگردن. منم دویدم سمت خونتون، هر چی در زدم در کسی وا نکرد. دختر خان کجایی تو؟ بهم گفت تا دختر پادشاهم. من مسخره‌ش هم کردم تازه.
جون دختر بیا بیرون یکم خیالم راحت شه. بیا تو کجایی آخه؟ یعنی خیلی راه مونده هنوز؟ بیا تو. سرورم، یه خبر خوب بهم بده نامیک. وجب به وجب داریم میگردیم سرورم. همه جا خبر دادیم، همه یک از خداها خبردار شدن. بسته دیگه، این همه خودتو اذیت نکن، از پا میافتی. شایدم حق با سلطان هوشیاره. اگه نمی اومدم هیچ کدوم از این اتفاقا نمیافت. این چه حرفیه؟ مگه سلطان هوشیار رو نمیشناسی تو؟ با تو مشکل داره، دنبال فرصت میگرده یه چیزی بهت بگه. میخوای نقطه ضعف بدی دستش؟ چی کار کنم؟ یه دختر جوون گم شده، خدا میدونه چه بلایی سرش اومده. من اگه درس دادن قبول نمی کردم. نکن این کارو، بازیچه هوشیار نشو. کارش ناراحت کردن و عصبی کردن، از زبونش زهر میریزه. دیروز دیدم از اینجا داشت میرفت بیرون، خدا میدونه دنبال چی میگشت. اینجا اومده بود؟ آره، بعدش اومدم دیدم همه چی سر جای خودشه، برای همین بهت چیزی نگفتم. اون نامه نیست. نامه رو برداشته. تو رو خدا اینجا رو ببین، دارم میرم، اما این که دارم کجا میرم خدا میدونه. بالاخره یه آدمیزاد پیدا کردم. روزت بخیر برادر، یه چیزی میخواستم ازت بپرسم. میدونین از اینجا چطور میشه رفت قصر؟ تو سلطان صالح نیستی؟ وای خدا رو شکر یه آشنا پیدا شد. آره خودمم. تو رو خدا برام فرستاد، گم شدم ساعت هاست که دارم دنبال راه قصر میگردم. واقعا؟ من شما رو می‌دونستم قصر سلطانم. نگران نباشی. خدا خیرت بده. یان فکر کردم نمیرستم دیگه. خوششانس بودین با آدم درستی برخوردین. وقتی بنده گرفتار میشه فرشته نجات میاد. پس زود را بیافتیم. پادشاه از نگرانی پریشون شد حتما. نگران شده حتما. من و اسبم در خدمتیم. میگم من برم روستا خیلی بهتره. اونجا یکی هست که میشناسمش، تازه الان یادم اومد. بهتره من برگردم پیش همون. تو حکم نجات منی، نمیتونی فرار کنی. نباید داد بزنی. کجایی تو پری چهره؟ کجایی تو آخه دختر لجباز؟ مادر روز بخیر. یه دختر از اینجا رد نشد؟ از اینجا هر روز چند تا دختر رد میشن. اونی که تو میخوای چه شکلیه؟ یه دختر خوشگله، شبیه دختر اینجا نیست. موهاش مشکیه و یه لباس سفید تنشه. اینو بگو. یه دختر که لباس ابریشم سفید پوشیده بود دیدم. قرقر کنن داشت میرفت. آره اگه قرمی زد حتما خودشه. کدوم طرف رفت؟ از اون طرف رفت. ممنونم مادر. حتی فکرشم نکن، وگرنه همینجا قیمت میکنم.
نگران نباش، جونمو دوست دارم. این کارو نمی کنم. بس جلوتو نگاه کن. واسه خودت دردسر خیلی بزرگی درست کردی. اگه بفهمن چی کار کردی زنده‌ست نمیذارن. نگران نباش، تا تو پیشم این مرگ نمیاد سراغم. من چند لحظه باید تو اون درختو برم. صبر کن یکم، نمیتونم ولت کنم بری. نه ترس، فرار نمی کنم. نه جایی رو بلدم، نه اینکه میتونم برم. نگاه کن، اگه بخوای حیله کنی فهمیدم. قیمم میکنی. آفرین دختر عاقل. اینا همینجا خوبه. یکم اون برتر وایسا، روتم برگردون. ای خدا، زود تمومش کن. ای تو ذات اونی که با تو اعتماد کرد. نرو اینجا، نرو اینجا. کجا داری در میری؟ کجا داری فرار میکنی؟ من بکشمت؟ قیمت بکنم؟ جمع نخور وگرنه میکشمت. بنداز اون خنجر رو. گفتم بنداز. آقا فتاح، فوراً ناممو پس بدین. نامه؟ کدوم نامه؟ گفتم پسش بدین. میدونم دست شماست. واقعا قبیحی. صالحه بیچاره گم شده؟ تو به فکر خودتی. متاسفم. به کاری که شما کردین میگن دزدی. بیشتر از اینم دهن منو وا نکنید. نامه رو پس بدین. دیگه داری زیاده روی میکنی. مادر شاهزاده روبروته. من نامه ای ندیدم. حالا که اینطوره خودم پیداش میکنم. ببینم تو داری چی کار میکنی؟ تو کی هستی که اتاق منو بگردی؟ واقعا متاسفم. برو بیرون. از اینجا برو بیرون. پس واقعا گنج پیدا کردم. خدا میدونه تو اون نامه چی نوشته که اینقدر نگرانه. تو فکر کردی من تنهام؟ این تپه پر از آدمای منه. بفهمن دیر کردم؟ ببار صدا تو. آتیش بشی به اندازه جرم تمر رو میسوزونی. آره ببر صدا تو. ببین عاقبت کسی که با پادشاه در میفته چیه. تو هم یه نفر رو نتونستی ببندی. آزود باش دیگه. تو اگه حرف نزنی همه چی خیلی راحت تر حل میشه. درست صحبت کن. بفهم که با یه شاهزاده داری حرف میزنی. من نبودم الان یه شاهزاده مرده بودی. به جای تشکر داری غر میزنی؟ حالا هرچی برسیم قصد پادشاه جبران میکنه. نگران نباش. تو اول این آدم رو ببر. من دنبال جبران نیستم. به من اینجوری نگاه نکن. یارو رو تو فراری دادی. خدایا این نامه کجاست؟ اگه یک بخونه.
سرورم. میخوای بگی من بهت گفته بودم؟ هاشا سرورم، میخواستم بگم تو غمتون شریکم. سرورم لطفاً خودتون اصلا اذیت نکنید. شما از کجا میدونستید؟ شما به من یاد دادید تقدیر دست ما نیست. گفتی نمیشه جلوی تقدیر الهی رو گرفت. همینطوره، ولی آدمی زاد نمیتونه کاری نکنه. برعکس فکر میکنه باید پیشگیری میکرد. اشتباه کردم صالحه رو با اون تعداد کم سرباز فرستادم. اینو نگید. اشتباه اونایی کردن که دزدیدنش. با همه وجودم ایمان دارم که صالحه برمیگرده و ما بازم با هم کل کل میکنیم و درس میخونیم. سرورم امیدوارم منم. امیدوارم. یه چیزی میخوام ازت بپرسم. از اولش هم داشتی بازی میکردی نه؟ بابا محمود خان برای مجازاتم منو راهی ادیر نکرد. وقتی تو خونه شما چشمامو باز کردم گفتم با اونا بازی کنم. شاید قدرمو بدونن. نمیدونم اونا رو تنبیه کردم یا خودم. تلختر از همه این که وقتی از قدر جدا شدم فهمیدم که کسی دوستم نداشته. برای اینکه دوست داشته بشی باید اول دوست داشتن رو یاد بگیری دختر خان. وقتی در قلبتو میبندی چجوری کسی بیاد داخل؟ صالحه. چی؟ اسممو دارم میگم. صالحه. اسم قشنگی داری. فقط کاش که رفتارت هم یکم شبیه اسمت بود نه؟ ای بابا مگه رفتارم چشه؟ تو برای اینکه منو عصبانی کنی دنبال فرصت میگردی؟ قسم میخورم به قصد که برسیم نماز شکر میخونم. این سیبا رو دور نریزید، حیفه. دیوونه اید مگه؟ رسیدیم دیگه، یه ذره دندون رو جگر بذارید. ایوانوویچ عزیز، به افتخار اومدنتون. ممنونم اکسلنس. خارج از روسیه اومدن و فرهنگ متفاوتی رو دیدن حالمو خوب کرد. به افتخارت. ممنونم. تأسیس مرکز ساخت اسلحه زیادی هیجان زدتون کرد. خب کی هیجان زده نمیشه؟ دیمیتری فکرشو بکنین، این کشف منه، اختراع منه. ایوانوویچ عزیز، به افتخار اختراعت. بله. منم درست راجع به همین موضوع میخواستم باهات حرف بزنم. مهندس عزیز، اختراع شما بی‌نظیره، عالیه، بدون بحث عالیه و به عثمانی به طور مفید خدمت خواهد کرد. اینو مطمئنم. و ممکنه روسیه رو هم تحت تاثیر قرار بده. یعنی میگید اختراعمو دست سلطان ندم اکسلنس؟ ایوانوویچ عزیزم، اینجوری بگم که من توصیه نمی کنم که این کارو بکنی. روسیه و عثمانی با هم دشمن نیستن. بازدید از اینجا و رسیدگی شخصی پادشاه نشانه حسن نیتشه. من ایوانوویچ همونطور که به اختراعم افتخار میکنم به فکر روسیه هم هستم. در رابطه با منافع روسیه به اندازه بقیه فرستاده ها اطلاعات دارم. این مسئله‌ایه که باید بدونید. فعلا با اجازهتون. رو سنگ قبرت می نویسیم که آدم درستکاری بود اما احمقم بود.
ماجرا هم تا اینجا بوده. آره؟ قبل رفتن موسا رو ببین. مزد کارایی که کردی رو بهت پرداخت میکنه. منو اشتباه شناختی. کسایی هستن تو این دنیا که بدون طمع پول و ثروت زندگی میکنن. انتظارم فقط یه تشکر بود که اونم دیگه نمیخواد. سلطانم، همه هلاک شدن از بس دنبالتون گشتن. خوبی نه؟ خدا رو شکر که خوبی. وایستا دیگه، عنبر و قلم میکشیم. دور از جونتون. خب از کجا اومدین؟ همه مردن از نگرانی. بابا، پادشاهمونم نگران من شده بود. اگه از من بپرسین بیشتر از همه اون ناراحت شد. خب پس سری برم که منو ببینه. خب تو کی هستی؟ من سلطان صالحه رو رسوندمش. وایسا کجا؟ نگهبان. بابا دخترم صالحه. دختر عزیزم، از نگرانی مردم. خدا رو شکر که خوبی. خوبم. حالا که به شما رسیدم بمیرم هم غمی ندارم. چطور برگشتی؟ چه بلایی سرت اومد؟ کی جرأت کرده تو رو بدزده؟ بگو تا با دستای خودم اون نامرد رو بکشم. همه رو تعریف میکنم. واقعا اینقدر نگرانم شده بودی؟ مردم و زنده شدم. مژده بدین. نور دو چشم قصرمون صالح سلطان برگشتن. واقعا خدا رو شد. خدا رحم کرد. عنبر، چیزایی که شنیدم درسته؟ صالح برگشت؟ درسته عنبر پیداش کردم؟ درسته سلطانم، درسته اومد. من خودم دیدمشون، آوردمشون تو خدایا شکرت که دست. دعاهامو قبول کردی. بعدیش هم منو نجات داد و آورد اینجا. پس از گروه ینیچریه. این جوان کیه؟ کجاست؟ منتظر سرورم. سری بیاد اینجا. اطاعت میشه. پس اون جوان مرد تویی. بیا نزدیک. اسم چیه؟ اهل کجایی؟ جوان مرد صدا میکنن سرورم. از افراد ینیچری هم. تو ده با مادرم زندگی میکنیم. که اینطور یه فرزند که برازنده اسمشه تربیت کرده. معلوم آدم درستی هستی. دخترم از دست اراذل نجات دادی و آوردی پیشم. هرچی ازم میخوای بگو. عمرتون طولانی، سلطنتتون دائم باشه. چیز دیگه ای نمیخوام سرورم. به عنوان یه ینیچری خدمت کردن به پادشاه برای من افتخاره. سرتو بالا بگیر جوان. آدمایی مثل تو توی ینیچری پیدا نمیشن. اگه چیزی ازم میخوای بگو، خجالت نکش. زیر سایتون به هیچی نیاز ندارم، ولی یه چیزی باید بگم. فکر کنم موضوع خیلی مهمیه. تو مسیر برگشت آقا فتاحو دیدم.
چی داری میگی؟ داشت سلطان صالحه رو میدزدید، ولی رسیدم سلطان صالحه رو نجات دادم. میخواستم آقا فتاحو بیارم اینجا، ولی پامو زخمی کرد و در رفت. ای ملون، پس زیاد دور نیست.